این جوانی ناکام از ایران است. چشم به این جهان باز میکنه و میفهمه در ایرانه. او بسیار سردرگم است. ایرانه. بیدار میشود و برای بار دوم پارت 1 لیمبو رو میگیریم. چرا اومدیم پارت 1 رو دوباره بگیریم؟ اصلا چرا دوباره؟ این پارت دوم هست ولی در واقع پارت اول لیمبو است. یک بار ما این بازی رو بازی کردیم، چقدر آها میکنن، فکر کنم لذت میبره این کفیه. ایران هست. یک بار ما تا مشن های جلویی رفتیم و فهمیدیم که تصویر ضبط نشده و بسیار سه حرفی شدیم. میکشم اون تله هایی همچون تله های زندگی مثل جمهوری اسلامی که کونش میذارن. بچه اگه فهمیده باشید من همون آلفرد هستم در دنیای بتمن. تناسخ یافتم به دنیا. اینجا یادم رفته بود. چه سمی اینجا یادم رفته بود. تاب عباسی خدا منو ننداز ریدم بفر. من نبودم. آره نبود. ولی میبینیم که جوون ناکام ایرانی که هیچ دختری حتی نگاش نمیکنه که یه وقت حالت تهوع نگیره، این مسیرهای پیاپی پله های زندگی را در ایران میره. صدا داره میاد. حاجی صدا میشنوی؟ آره. برو راحت باش. چی گفتی راجع به دختر؟ دخترات سگ پیر خرف. بچه‌ای خب کودکی. تو چی؟ 2 سالته. تو چی؟ 78 سالمه. زن داری؟ نه. پس گوه نخور. هدف داری از زندگی اصلا؟ من زنده موندن تو ایران؟ آره. واقعا هدف داری زنده بمونی؟ بعد از اینکه زنده موندی میخوای چیکار کنی؟ عنکبوت‌ها چند تا پا دارن؟ 8 تا پا. 3 تا پاش رفت. چند تا میمونه؟ 5 تا میمونه. بذار ببینیم دقیق هستش این محاسباتی که بازی داره انجام میده یا نه، یا یک بازیه. است. عنکبوته برگشت. گوه خوردم. زایه گوه خوردم. ببین پاتو برات پاتو ماساژ میکنم. گوه خوردم. 1 2 3 گوه 4 خوردم. 5 تا با اون پادو. ضایعات، آنالات، چجوری بلندم؟ خوراکیجات، بچه‌جات، کودک آزاری داریم، خریداریم. کودک تاری. چجوری هم تاری؟ آنالات، ضایعات، پلاستیک پاره، جوراب پاره، بچه جوراب پاره. استفاده شده زاره. این جوان ایرانی چشم بسته میپرد تو چاه. این جوان ایرانی چشم بسته میرود و میپرد تو چاه. مالی یسی بهم میگه برو آقا. جوان ایرانی نمیداند که در پشت سر خود چی سراغ چرا یه صدای زن راوی خزیدن داره با گشنگی به سمت غذایی که لوله کرده میرود. یه صدا خزیدن جوان داره. ایرانی لوله میشود و به صورت خیلی چجوری رفتی اون تو؟ باز شدم. زن این جوان ایرانی تو دیگه بابا بارها و بارها توسط دوست جاست فرندش، دوست پسرش، یک دوست پیدا کرد به دار آویخته. این چیزی است که برای شما صلاح دیگه، میدونی؟ صلاح. واقعا زندگی تو ایران لیمبو نیست، هر ثانیه بگو. فیتیش رابطه که جنسی برقرار کردن با حشرات دارن. خیلی خوب داری اعتراف. چند ثانیه وایسا، میره بالا و تو رد میشی و خارت رو پوف میده. من تو بودی؟ واسا کن راوی پیدا کردم. او نمیداند که من قایم شدم و او نمیتونه با هیچ قاقایی منو پیدا کنه چون من قایم شدم. قیه ارشد. گو خوردم. اوه خیلی حماسی شد. جوون ایرانی به سرعت از چیزهای دراز بالا می رود تا بتونه
خودش رو در زندگی بالا بکشن. دو تا تله چجوری اون الان بزنم از اول؟ نه چرا؟ نکشتیشه. زنده است که. زن تو آخه من یه سنگ انداختم روش میدونی؟ بچه‌ها یه نکته بهتون بگم، گربه داره حواستون بهشون باشه. همین الان رفتم پیش گربه‌ام یاد دیدم یه سوسک گنده تو دهنشه، بعد تا اومدم در بیارم دیگه هم خوردش. خورد داد. سوسکی در شاید گنده بود. 2 بنده انگشت. ماشاءالله. داخلی. خیلی زن خطرناکی ده. بده من. بده من. بده من. چیزشو کندی. آره. اون به اون چیزش خیلی مینازید. حتی اختیار سر خودم داره. فقط پاهاش خوشگل بودن. من هنوزم زنده است. دیگه زنده هم نیست. مطمئن باش در زندگی واقعی میام وقتی زن گرفتیم که خونتون بزنه تو بهش تجاوز میکنم. مطمئن میشم که جوری بهش تجاوز کنم که به علاقه زیادی داشته باشه به این کار. کشتمش. لذت ببره از این کار. تجاوز که نکرد. شکنجهش که کردی؟ مطمئن میشم لذت ببره از کاری که میکنم باشه. خیلی آدم بیشوری هستی. زامبی دوباره اومده میفته میمیره. از چی این داره فرار میکنه که اونقدر انقدر وحشتناکه که به سرعت میدوه و میاد بپر روش دیگه. این وا اومده میگم دیدی داداش یعنی داری من میگی این یه چیزی داره فرار میکنه. بریم دیگه. تهش 1000 پای دیگه بابا تهش. پایینو نگاه کنه. اگه این جوان ناکام پایینو نگاه کنه میفهمه که یک تله واقعا مزخرف و خیلی زایه میبینه. اوه سلام، منم اونجام ندیدم خودمو. سلام. صدا داشت میومد. ممنون که گفتی اون با این اون پایین نیست، بالا سر تله نمیخوره بهش. به پایین فکر می‌کردم قدت هم قد منه، خیلی کوتوله. اگه بخوره اون بالا میمیره تازه. واقعا فکر کردی احمقم؟ خب بپر کلت بخوره بهش هیله اضافه میگیری، یه دونه جون اضافه. واقعا فکر کردی من انقدر احمقم؟ درست فکر کردی. بودم مجموعم ریخ. نه یه جنازه 2 تا جنازه. یه 2 تا جنازه بنازم یه جنازه. قوم اولولولولو اولولولولو دیگه چی؟ یکی شما 2 تا شما. این اومد قوم اولولولو بگم رفته توسط یک بچه کثافت کله. حالا این جوان به یک میز در زندگیش رسیده. اگر پایین برود در کونش فرو میرود. 2 تیغه خواهی مانند. این بالا بروم چی میشه؟ بالا برود لای چرخ دنده های ممه مانند له میشود. یعنی چی ممه ما؟ خب نمیمیری یعنی مثلا قارچ های نیمه سمی. اون پسر خالم بود. زامبیه یکی تو کلش بود زامبی. خب زامبی میشه دیگه ازش رد میشه سر رفت تو کوله چیزت تو کله. خب نپر میفتی الان پایین. تشنج میکنی و میره این بر. چی شد که اینجوری شد؟ خب باید جاش مقاومت. نمیتونی برعکس بری؟ نه جلو میتونی بری؟ جلو میرم سریع میشه. کام خوردی تا حالا؟ کام خوردی؟ نه خوشمزه از کام نخوردی بابا؟ تو نخوردی. بچه شما کام خوردید؟ کام چیه؟ دقیقا میتونم بپرسم؟ نمیدونی کام چیه؟ کام دیگه همون کام. مگه میشه ندی؟ چرا رو جعبه پید؟ آها منطقه بود. کام شیرینی کام شیرینی. این کامتو شیرین کن. نکی شکر بزن روش. بیرش آخیش خلاص شد ولی کلت سوراخ. من بار اول راستی از شما ترسیدم ولی دمتون گرم. وسطیه جات تو قلبم. به پسر خاله بیشتر خاله شلیام بیشتر خاله نرو بیشتر خاله عجب میترشه. چه اتفاق بدی میفته؟ برو پشت گم شو بفرستمشون برو. قراریش بده پسر خاله. برو پسر خاله همین بود. این که رفتی تو زمین افتاد پایین. از پسر خاله با من همیشه رسه برو میجر.
ترمز بگیر جرقه بزنی کونش بارش بزن پسر قول خود زرفال خاری دو زرفال خاری تو دوست دارم زرفال چجوری بارون میگرفت با جرقه بارون درست میشه همیشه دروغ میگفتن تو کتابا بهمون جرقه آتش درست نمیکنه بارون درست میکنه خدافظ من رفتم بارون خوبی جوان ناکام یعنی اینکه هیچ دختری بهش پا نمیده هنوز صدا و مجبور این مسیرها رو طی میکنه مسیر مستقیم رو میره و برای همین من دارم حرف میزنم که این تیکه کات نشه و کات کمتری بخوره و ویدیو طولانی بشه و دهن شما گاهی شدم به دادت بپرم تو چی میشه اسپرم فکر نکنم دلت بخواد من که نمیخواد تو اسپرم میخوام امتحان کنم اسپرم سیاه نه خب حداقل فهمیدیم نباید بریم توش این که دیگه به ما دوست به تجاوز بشه یه هزار پا رو صورت دیومینی داره راه میره عجیب جفتش باید بپرم بالا بعد بیام سری رو این جبه نه چوب چه چگالی داره کم چی میشه با آب چگالیش از آب بیشتر یا کمتر اگه چگالیش از آب کمتر باشه چه اتفاقی میفته اطلاعی ندارم چگالی وزن جسمه که نسبت به حجمش داره استفاده میشه اگه چگالیش از آب کمتر باشه میاد روی آب و الان اینو بکش اونور تا این دریچه باز بشه و اینجوری بیاد بالا و میتونی روش وایسی برسی به این نردبونه چیو بکشم اون این دست خر رو بکشید سمت راست تونست موفق شدم برادر ویشتور باشه سوسکا پرنده تو کونت هم نشن اسم کن پایینش رو بپری رفتی تو آب اینجا یه نوره میدونی یعنی چی؟ یه سوس قرار بره تو کلت شرط میبنی نیبند شد باید دیگه شرط نبست ول میکنه نه بپر رو این بپر بالا پرتم کن بالا آفرین پرتاب کن بالا اینجا دارم آثار سوسکو میبینم که رو زمین نمیتونم بپرم تو کلت لش نور میبینم که اینجا دیگه به خدا باید سوس بیاد دیگه یه بار فایده نداره سوسکو دیدی چقدر ویدیو بگیریم کافیه دیگه